شهر ریو به خیلی چیزا معروفه، ولی یکی از این شهرت‌ها زندان‌های وحشتناکشه و توی یکی از این زندان‌ها یک مدل و اینفلوئنسر معروف برزیلی زندانیه. زنی که همه با چندین میلیون فالوور اینستاگرام و زندگی پرزرق و برق و لاکچری میشناختنش. زندانی که داخلشه انقدر افتضاحه که مردم بهش میگن سیاهچال. چه عواملی باعث شد که چنین شخص مشهور و ثروتمندی به زندگی بین خطرناکترین مجرم‌های کشور محکوم شه؟ من ریتا هستم و توی این چنل وارد دنیای جنایی میشیم، جایی که حقیقت عجیب تر از خیاله و مرز بین خوب و بد محو میشه. یادتون باشه از زیر همین ویدیو دکمه سابسکرایب رو بزنید و زنگوله کنارش رو هم روشن کنید تا وقتی ویدیوی جدید آپلود میشه داغ ازش مطلع شید. بریم سراغ پرونده امروز و با یکی از شخصیت هامون آشنا شیم، یک زن جوونی به نام شنل. شنل زندگی نرمالی داشت و یک رقاص بود. به خاطر شغلش توی مهمونی ها و پارتی های زیادی شرکت میکرد. اون شب هم یکی از شبایی بود که شنل به عنوان رقاص و ویترس داشت توی یک مهمونی کار میکرد. این مهمونی یک بچلر پارتی بود و خب مردهای خیلی زیادی دعوت شده بودن اونجا حضور داشتن و شنل خبر نداشت که توی این مهمونی قراره یک اتفاق سرنوشت ساز براش بیفته. این بچلر پارتی توی یک کروز برگزار میشد و مشخص بود که خانواده میزبان خیلی ثروتمندن. مردی که بچلر پارتی رو گرفته بود، راه انداخته بود، قرار بود چند روز دیگه عروسیش باشه و داماد شه. چندین بار به شنل نگاه‌های معنادار کرده بود، باهاش تیک زده بود تا اینکه در آخر اومد جلو و بهش گفت که برای اینکه امشب با من باشی چقدر پول دریافت می‌کنی؟ شنل هم فرصت رو از دست نداد و یک مبلغ بالایی رو گفت. اون مردم قبول کرد. با هم رفتن توی یکی از اتاق‌های اصلی اون کروز و چند ساعتی رو با هم گذروندن، رابطه جنسی برقرار کردن و بعد از چند ساعت اومدن بیرون. اون آقا لباسشو میپوشه میره. شنل میخواست یه دوش بگیره و بعدش لباس کارش رو بپوشه و این کارو هم میکنه. میره دوش میگیره، بعد میاد لباساشو میپوشه. همونطوری که دیگه داشت آخرین تیکه های لباسشو تنش میکرد، گوشیشو چک میکنه و میبینه یک عالمه میسکال داره. و خب این همه میسکال نشونه خوبی نیست. به محض اینکه میاد اون شماره رو بگیره دوباره گوشیش زنگ میخوره از همون شماره‌ای که براش میسکال شده بود. جواب میده و یکی اون طرف پشت خط بهش میگه اسمت همه جا توی رسانه ها پخش شده، اما نگران نباش، اوضاع تحت کنترل منه. اون کسی که پشت خط بود تماس گیرنده یک خانوم بود و شنل رو با همون اسم شنل صدا نمیزنه، چون اسم شنل یک اسم مستعار بود که توی محیط کاریو به بقیه میگفت و اسم واقعیش دزری فریرس بود و این خانوم هم با همون اسم دزری داشت خطابش میکرد. شنل یا همون دزری خیلی گیج شده بود و تا میاد از اون خانم بپرسه که چی داری میگی، داستان چیه، چی شده، اون خانم تماس گیرنده گوشی رو قطع میکنه و یک عالمه سوال بی جواب توی ذهن این زن باقی میذاره. چند لحظه بعد در حالی که شنل هنوز گیج منگه، یک پیامی دریافت میکنه که توی این پیام نوشته بود سیم کارتتو از بین ببر و همین الان فوراً مهمونی رو ترک کن. حالا این خانمی که تماس گرفته کیه؟ کسی که این خبر یهویی رو داده و باعث سردرگمی شنل شده. یک خانومی به نام کات تورس. یه مقدار از کات میخوام بیشتر براتون بگم. فعلا خط داستانی رو همینجا نگه داریم، بریم سراغ کات. کات توی اینستاگرام یک اینفلوئنسر بسیار معروف بود و بالای 1 میلیون فالوور داشت. متولد 24 اکتبر سال 1992 بود و از همون بچگی حس می‌کرد که با بقیه فرق داره و توی ذهنش صداهایی میشنوه که این صداها توی مسیر زندگی خیلی کمکش کردن و راهنماش شدن. توی بزرگسالی شروع میکنه به نوشتن زندگی نامه خودش و تعریف کرد که یه شب پشت سر هم چند تا صفحه از کتابمو نوشتم، کتابی که تو فکر این بودم برای آینده بنویسم، ولی صبح که بیدار شدم و خواستم نوشته‌هامو ادامه بدم دیدم که صفحه هایی که نوشته بودم ناپدید شدن. این اتفاق از نظر من نشونه‌ای بود که کائنات نمیخواستن من اون کتاب رو تموم کنم و داستان زندگیم به گوش مردم برسه. هنوز موقعش نبود. پس من هم نوشتن کتاب رو استاپ کردم. کات میگه که
من میتونم ارواح رو ببینم، باهاشون صحبت کنم، حتی با گربم حرف میزنم. بعدها هم که سنش بیشتر میشه، از دوران نوجوانی و اینا در میاد، یک کتابی مینویسه و اسمش رو میذاره صدا. حتی جمله پایانی این کتاب هم مینویسه کتابی نوشته کت و صدا. میدونید یه حالتی، یعنی مثلا من صداهای اطرافیان و اطراف و حیوونا و اینا رو میشنوم، یه همچین اشاره‌ای. یه بار کت به تاک شو دعوت شده بود و وقتی مجری ازش خواست که یکم درباره خودش بگه، میگه که من میتونم ذهن مردم رو بخونم و هر انسانی که اراده کنه از پس ذهنخوانی برمیاد. این یک توانایی ذاتیه و فقط باید قفلش رو بلد باشید. مجری ازش پرسید اوکی خب بگو ببینم من الان دارم به چی فکر میکنم؟ و کت چی میگه؟ میگه نمیدونم، باید تمرکز کنم، اول باید ارتعاشات مغزیت رو حس کنم تا بفهمم داری به چی فکر میکنی. خب این ریاکشن خیلی عادیه دیگه. هر وقت آدما همچین ادعاهایی میکنن و بهشون میگیم اوکی اون کارو انجام بده، دقیقاً همیشه اینو میگن ما اول باید تمرکز کنیم و یه 2-3 دور یوگا کنیم و اینجوری کنیم اونجوری کنیم و بعدش حالا میتونیم ذهن که میدونی که اون فرصت رو داشته باشن بتونن کلاهبرداریاشون رو انجام بدن. anyway کت هم همین کارو میکنه، از همین ترفند استفاده میکنه و ادعاهای عجیبش رو توی این تاک شو همچنان داشت ادامه میداد. میگه که من میتونم با آدم فضایی ها حرف بزنم. خداوند این توانایی رو وقتی من 8 سالم بود به من داده. حتی یه جا یه حرف خیلی ترسناکی هم میزنه که بعدها جلوتر توی پرونده ما این حرفش رو رسما میبینیم که عملی کرده. میگه که آدما مثل عروسک‌های خیمه شب بازی هستن. فقط باید با حرفاتون توی ذهنشون نفوذ کنید. اون وقته که میتونید اونا رو وادار به انجام هر کاری بکنین. کت دوران کودکی و نوجوانیشو توی فقر و با امکانات بسیار کم گذروند و همه بهش میگفتن امکان نداره که تو با این وضعیت زندگی و خانواده‌ای که داری یه روز بتونی پولدار بشی. کت همین چالش رو پذیرفت و تلاش کرد تو زندگیش که خلافش رو ثابت کنه. پدر کت اعتیاد شدید به الکل داشت، افکار بسیار زن ستیزانه‌ای داشت و میگفت که زنها فقط به درد بچه زاییدن و بچه بزرگ کردن میخورن. زنها فقط برای اینن که توی خونه غذا بپزن و تمیزکاری ها رو انجام بدن. همین و بس. همین که جامعه زنها رو پذیرفته باید کلشون رو بندازن بالا. مادر کت هم به خاطر زندگی با همچین مرد سمی و مسمومی واقعا دچار افسردگی شده بود و اصلا حال روحی روانیش خوب نبود. حالا سوای این افکار زن ستیزانه و درگیری اعتیاد الکلی که داشتش پدرش، وضعیت مالیشون هم خیلی افتضاح بود و رسما توی فقر زندگی میکردن. پس وقتی که یک خانواده خیلی درگیر فقرن، نمیتونن اونقدر هم، حالا نه همیشه ولی اکثر مواقع نمیتونن اونقدر هم به نیازهای بچه‌هاشون اهمیت بدن. اینجوری بودش که یک پدری که درگیر الکل، درگیر هرز پریدناشه و مادری که به شدت درگیر افسردگیه، آخرین چیزی که اهمیت میدادن بزرگ کردن و تربیت بچه‌هاشون بود. اما کت تک بچه نبود، یک خواهر بزرگتر از خودش هم داشت. ولی برخلاف خیلی از پرونده هایی که ما با هم بررسی کردیم، وقتی خواهر و برادرها مثلا توی یک خانواده بدی دارن زندگی میکنن، برای هم میمونن، هوای همو دارن، کت با خواهر بزرگترش اینطوری نبود و اصلا ارتباط خوبی با هم نداشتن این دوتا. پدر و مادر و خواهر بزرگتر کت اکثر مواقع خونه نبودن و کت بیشتر وقتها خونه تنها میموند، در حالی که حتی یه غذایی نداشت که بخوره و این تنها موندنش خیلی وقتها به چندین روز میکشید. نمیدونم حالا اون مادر و پدر و خواهر بزرگترش واقعا چندین روز کجا میرفتن و چرا کت رو خونه تنها میذاشتن، اما خب به هر حال پیش میومد. و شما یک کودکی رو تصور کنید که چندین روز بدون هیچ غذایی توی خونه تنهاست. خواهرش هر چند روز یه بار سر میزد به اون خونه و یک جایی مشغول به کار بود. با اون حقوقی که دریافت کرده بود برای خودش غذا و اسنک و اینجور چیزا می‌خرید و میومد میشست جلوی کت می‌خورد و وقتی کت بهش میگفت من گشنمه، یه ذره از اون غذا یا اسنک رو به من هم بده، رسما نمیداد. میگفت این مال خودمه، من خودم کار کردم، پولش رو خودم به دست آوردم و خودم با پولی که با زحمت به دست آوردم برای خودم غذا خریدم. تو هم اگر غذا میخوای برو خودت واسه خودت کار کن، پول به دست بیار، برو غذا بخر. و این در حالیه که تو یک نوجوانی، کت کودکه و یک کودک نباید کار کنه. رسما میگفت چرا پولی که من بابتش زحمت کشیدم و باید بدم تو بخوری. یه مقدار دوران کودکیشو بزنیم جلو و الان دیگه کت ادالت شده و به میامی مهاجرت میکنه.
و اونجا با یه سری مدلینگ ایجنسی‌های معروف قرارداد میبنده. اما چیزی نمیگذره که میفهمه از مایامی هم بدش میاد، از مدلینگ هم بدش میاد. اصلا نه اون محیط نه این شغل به دردش نمیخوره، چیزی نیست که دوست داشته باشه. از نظر کت مایامی جو خیلی افسرده‌ای داشت و اون رو بلا استثنا یاد دوران بد کودکیش مینداخت و از طرف دیگه اونجا هیچ دوستی نتونسته بود پیدا کنه. پس در نهایت به نیویورک نقل مکان میکنه. دلیل این هم که از مدلینگ بیزار شده بود چون یه سری از مردایی که توی این صنعت بودن، در واقع بگیم بیشتر مردهایی که توی این صنعت بودن، تهدیدش میکردن که اگر کارهایی که ما میخوایم رو انجام ندی زندگیتو نابود میکنیم، شغلتو ازت میگیریم، آبروتو میبریم. و اکثر مواقع هم این کارهایی که میخواستن مربوط به رابطه جنسی بود. یعنی توقع داشتن که در ازای پول یا در ازای گرفتن رتبه بالا بلا استثنا کت یا حالا هر کدوم از مدل‌های دیگه باشون رابطه جنسی برقرار کنه. کت دوست نداشت این کارو بکنه. کت دوست داشت با اون کسی که خودش دلش میخواد و خودش انتخاب میکنه رابطه جنسی برقرار کنه و نه صرفاً به خاطر به دست آوردن یک شغل. و از یک پوینتی به بعد با خودش فکر کرد که اوکی، شاید بهتر باشه چانسم رو توی بازیگری امتحان کنم. شروع میکنه کلاس‌ها و پروگرام‌های آموزش بازیگری رو رفتن، شرکت کردن، ولی باز همون نتیجه‌ای که دلش میخواست رو نگرفت. فقط توی یه دونه میوزیک ویدیو که مال یک آرتیست خیلی خیلی معمولی بود یه بار بازی کرد. یه بارم توی یکی از مصاحبه‌هاش گفت که یکی از دوستاش توی برزیل یک فیلمساز معروفه و میخواد یک فیلم درباره زندگی یک دختری که دزدیده میشه و بعد قربانی قاچاق جنسی میشه بسازه و اگر همه چیز اوکی پیش بره و فیلم به مرحله ساخت برسه قراره این نقش اصلی رو بدن به من. ولی خب تا همین امروز که ما داریم این پرونده رو ریکورد میکنیم همچین فیلمی ساخته نشده. مجدد توی همون مصاحبه که کت داشتش راجع به این فیلم چوسی می اومد یه حرفی میزنه که این حرف خیلی مهمه و بهش دقت کنید. میگه که من سوای موضوع شهرت و مسائل مالی خیلی دوست دارم توی این فیلم بازی کنم، به خاطر اینکه گفتیم فیلم مربوط به قاچاق جنسی بود دیگه. میگه من خیلی دوست دارم توی این فیلم بازی کنم به خاطر اینکه مهمه در مورد این موضوع صحبت شه، مهمه آگاهی رسانی بشه. ارزش اینجور فیلم‌ها خیلی بالاست و ما باید چشم دنیا و جوامع رو روشن کنیم. این فیلم ها، اینجور اکتیویتی ها، اینجور کتاب ها، کلا مباحثی که راجع به قاچاق جنسی و قاچاق انسانه به بیننده و مخاطب خیلی چیزها رو یاد میده و نشون میده که زنها چجوری زندگیشون نابود میشه. و حالا رفته رفته جلوتر توی این پرونده متوجه میشیم که چقدر این حرفهای کت عجیبه و خودش داره تمام این حرفهای خودش رو نقص میکنه. الان توی این خط زمانی که هستیم کت توی بیورلی هیلزه و با یک آقایی آشنا میشه، با هم ازدواج میکنن و نحوه آشناییش با همسرش هم مثل هر اتفاق دیگه توی زندگیش متفاوت و عجیب بود. چرا؟ کت توی این خط زمانی به یه سری کارهای خطرناک رو آورده بود، مثل مصرف مداوم یک نوع نوشیدنی روانگردان به اسم آیوواسکا. آیوواسکا یک روانگردانیه که بیشتر توی آمریکای جنوبی موقع انجام مراسم‌های مذهبی و یا معنوی مصرف میشه و خب البته مثل تمام روانگردان‌های دیگه بی‌ضرر نیست و میتونه باعث توهم‌های دیداری و شنیداری بشه. کت ویکندا آشناهاشو به خونه‌شون دعوت می‌کرد، دوستاشو دعوت می‌کرد تا با هم دور همین آیوواسکا رو بخورن، چون باور داشت که این نوشیدنی میتونه انسان رو از تمام آلودگی‌ها پاک کنه و روح انسان رو جلا بده و انگار که مثلا اون طرف دوباره متولد شده. کم کم تعداد افراد و دوروبریاش که به این سرمونیاش می اومدن و خوششون می اومد بیشتر شد و توی یکی از همون مهمونی ها و سرمونی ها، نمیدونم مهمونی واقعا میشه بهش گفت یا نه، کت همسر آیندهش رو ملاقات میکنه. اسم این آقا کوبرن بود و کت چون توی اون تایم در حال پاکسازی بدن و روحش بود یک قراردادی داشت، حالا نمیدونم با خودش، با ارواح، با کی، که نمیتونست رابطه جنسی برقرار کنه. اما خب از اون طرف از کوبرن هم خوشش اومده بود، کوبرن هم از کت خوشش اومده بود. برای همین بهش پیشنهاد میده که ببین درسته ما نمیتونیم با هم رابطه جنسی برقرار کنیم ولی سر دیت که میتونیم بریم، بیا با هم بیشتر دیت کنیم و همین کارم میکنن.
کوبرن خودش از خانواده معمولی و خوبی بود. پدرش یک موسیقیدان بود و خودش هم مشغول به تریدهای کریپتوکارنسی بود، یعنی در واقع میشه گفت کریپتو تریدر بود. کت تمام سختی‌هایی که توی زندگیش تحمل کرده بود، تروماهای دوران کودکیش و تجربه‌های بدش از مدلینگ رو برای کوبرن تعریف کرد و بهش گفت که ببین من دنبال یک پارتنر متحدم و یک رابطه استیبل، چون از بی‌ثباتی توی زندگیم خسته شدم و بدم میاد. کوبرن اوایل در مورد اینکه با کت وارد رابطه بشه خیلی مردد بود، چون مطمئن نبود که آیا میتونم همون پارتنری باشم که کت دنبالشه و دلش میخواد، میتونم به همون اندازه که اون نیاز داره بهش متعهد بمونم یا نه. اما خب در نهایت بعد از شنیدن تمام تراماهای کت براش خیلی ناراحت شد و دلش خیلی سوخت. کوبرن از همون ابتدا حس خیلی خوبی به کت پیدا کرده بود، چون که دیده بود کت از همون ابتدا باهاش خیلی رو راست بوده، همه چیز رو سیر تا بیاز اومده واسش تعریف کرده، در واقع خیلی راحت به کوبرن اعتماد کرده، گذشته‌اش رو در میون گذاشته و خب میگفتش که این اعتماد برای من چیز ارزشمندی بود. کمتر آدمی میاد توی روزهای اول تمام جزئیات و سختی‌ها و حالا بدبختی‌های زندگیشو واسه آدم تعریف کنه. و خلاصه این میشه که بعد از 6 ماه دیت کردن با هم ازدواج میکنن. کوبرن اوایل ازدواج هنوز درآمدش از ارز دیجیتال اونقدر بالا نرفته بود. با این حال کت تمام مدت کیف‌های گرون قیمت از برندهای خیلی لاکچری می‌خرید و باهاشون عکس می‌گرفت، مدام توی اینستاگرامش پست می‌کرد، استوری می‌کرد. حالا اگر که درآمد همسرش اونقدر بالا نیست، درآمد خودش همونقدر بالا نیست، اصلا شغل ثابتی نداره کت، پس چجوری این کیف‌ها یا حالا لوازم گرون رو می‌خره؟ کت قبلا با یکی از سیاستمدارای روسیه توی رابطه بوده و توی اون بازه زمانی تونسته بود پول زیادی برای خودش جمع کنه. پس احتمال خیلی زیاد تو این خط پول کیف و وسایل گرونش رو داره از همین طریق پرداخت میکنه. حالا چی میشه؟ رابطهش با اون سیاستمدار قطع میشه، یک کیستی روی سینه‌اش رشد میکنه، مجبور میشه که سینه‌اش رو جراحی کنه و دیگه درگیر جراحی و این داستانا میشه و رابطهش با اون سیاستمدار قطع میشه. اما اینا رو ما الان میدونیم. چیزی که مردم توی اینستاگرام میدیدن یه زن بسیار جذاب موفقی بود که یک عالمه هم پول داشت، یک سره توی لوکیشن‌های خیلی آنچنانی میرفت، ماشین‌های مدل بالا سوار میشد، کیف‌ها و لوازم گرون دستش میگرفت و حالا راز این لاکچری زندگی کردنش در حالی که واقعا اونقدر پول نداره چیه؟ اینا رو میخوام براتون بگم. بعضی وقتا کت وارد هتل‌های مجلل میشد، به دروغ بهشون میگفت که من برای یک کاپل بسیار پولدار کار میکنم و باید از سویت عکس بگیرم تا اون کاپل قبل از اقامتشون مطمئن بشن که همه چیز داره طبق سلیقه‌شون پیش میره. با همین ترفند وارد بهترین هتل‌ها میشد، هتل‌های 5 استار، و از خودش عکس میگرفت و توی اینستاگرامش پست میذاشت. از اون طرف برای اینکه توی اینستاگرام معروف بشه و فالوورهای بیشتری بگیره، روزانه 15 تا میم از خودش درست میکرد. اول دنبال جوکای ترند میگشت، بعد اونا رو روی عکساش میذاشت و توی پیجای میمی که ساخته بود پست میکرد. این کارش هم جواب داد و یه زمانی عکسای میمش توی برزیل رسما وایرال شدن و مردم هم نمیدونستن که این خود کته که داره این میما رو درست میکنه. فکر میکنن مثلا همین جوری وایرال شده دیگه. کت مصرف روانگردانش رو بیشتر کرده بود. در نتیجه هزیون گفتنهاش هم بیشتر شده بود. مثلا توی اکانت اینستاگرامش اعلام کرده بود با اینکه به مسیح اعتقاد ندارم ولی دیدمش و باهاش صحبت کردم، چون قدرت‌های درونی برای ارتباط با عالم معنویت از دوران کودکی توی من بوده و من رو از مردم عادی همین چیزا متمایز کرده. کوبرن حالا داره چی کار میکنه؟ هیچ. کوبرن یه گوشه نشسته داره ماستش رو میخوره توی اون رابطه و رسما شاهد اینه که همسرش روز به روز به خاطر مصرف این روانگردان‌ها وضعیت منتالیش داره بیشتر و بیشتر به هم میریزه و ما این رو هم فراموش نکنیم کت از سن کم آلردی یه سری علائم اسکیزوفرنی رو از خودش نشون داده بود دیگه. این که میگفتش خدا با من حرف میزنه و مسیح با من حرف میزنه، ارواح با من حرف میزنن، صداشون رو میشنوم، تصویرشون رو میبینم، اینا علائم اسکیزوفرنیه. حالا با این هیستوری که داره به اعتیاد هم به مصرف روانگردان هم رو آورده، یک اعتیادی پیدا کرده و خب اوضاع زندگیش کاملا از دستش خارج شده. اما همه چیز تو همین نقطه نمیمونه. از یه جایی به بعد کت شروع میکنه به آسیب رسوندن به کوبرن.
کت شبا مدام کابوس میدید، کابوس اینو میدید که کوبرن داره بهش خیانت میکنه. صبح که بیدار میشد به خاطر خواب بدی که دیده بود با کوبرن دعوا میکرد و حتی بعضی وقتا کتکش میزد. تمام مدت موبایل همسرش رو کنترل میکرد. اگر یک خانومی براش پیام میفرستاد، کت بلا استثنا با اون خانم زنگ میزد، هر چی فوش بلد بود و نبود با اون خانم میداد، تهدیدش میکرد و میگفت میکشمت. حالا این خانم هایی که به کوبرن پیام میفرستادن صرفاً یا همکارهاش بودن یا دوست و فامیل بودن. یعنی اونجوری نبود که بگم حالا کوبرن در حال خیانت کردن بود و کت اینجوری مچشو میگرفت. ولی خب مشکل از کت بود دیگه، چون به همه چیز دید منفی داشت. کت و کوبرن تصمیم میگیرن که اوکی ما دیگه نمیخواد تو لس آنجلس زندگی کنیم، شاید بهتره که بریم یه جای دیگه، لوکیشنمون رو عوض کنیم. میرن نیویورک. یه مدت نیویورک زندگی میکنن. تو نیویورک هم همین داستان رو داشتن، وضعیت کت همینطوری بود، همین بحث ها رو داشتن و در نهایت به تگزاس نقل مکان میکنن. ولی خب رابطه‌ای که غلط باشه، رفتاری که نادرست باشه، شما کره ماه هم بری همون رفتار ان رو داری با خودت میبری و تفاوتی نداره. میدونید مشکل همیشه لوکیشن نیست. تا یک حدی لوکیشن تاثیر داره تو زندگی آدم ها. از یه جایی به بعد خود روابط و خود رفتار اون طرفه. بریم یه خاطره عجیب دیگر رو راجع به رابطه‌شون براتون تعریف کنم. یه روز کوبرن از بیرون برگشته بود خونه و میبینه که یک خانوم برزیلی غریبه توی خونه‌شونه. به کت میگه این کیه؟ میگه این یکی از فالوورای اینستاگراممه و قراره یه مدت با ما زندگی کنه. آیا کوبرن تعجب میکنه؟ نه، چون کاملا عادت کرده بود به این کارهای رندوم و عجیب غریب همسرش. براش عادی بود که کت انقدر یهو اتفاقی تصمیمهای عجیب میگیره، کارهای عجیب میکنه. برای همین اصلا زیاد سوال جوابش نکرد، اصلا زیاد خودش وارد بحث نکرد. میدونست در نهایت این صحبت و بحث با کت به جایی نمیرسه و حرف درست حسابی جواب درستی نمیخواد بگیره. یه 2 ماه این خانم برزیلی تو خونهشون زندگی میکنه و بعد از 2 ماه یه روز که کوبرن میاد خونه میبینه اون خانم نیست، ناپدید شده. همسر خودش هم یعنی کت نیست، اون هم ناپدید شده و گربهشون هم نیست. میره پارکینگ رو نگاه میکنه میبینه ماشین خودش هم نیست، یعنی ماشینش رو هم برداشتن. خب خیلی نگران میشه و شروع میکنه نان استاپ با کت تماس گرفتن، اما هیچ کدوم این تماس ها رو کت جواب نمیداد. چندین و چند بار تماس میگیره، پیغام میذاره، اما خب همش بی پاسخ میمونه. تا اینکه بعد از چند روز بالاخره کت با کوبرن تماس میگیره، بهش میگه که ماشین توی مثلا فلان آدرسه، گربمون هم داخل ماشینه و برو ماشین و گربه رو بردار. بعدم به سرعت تماس رو قطع میکنه. گربه بیچاره رو چرا گذاشتی تو ماشین؟ تنها بدون آب، غذا، حالا تو سرما، تو گرما. حالا معمولا توی روابط معمولی و نرمال وقتی که یک نفر از همسرش چند روز خبر نداشته باشه، وارد خونه شه و ببینه مثلا همسرش نیست، اون شخصی که حالا اومده هم خونهشون نیست، حیوان خونگیشون نیست، ماشینش نیست، بلا استثنا با پلیس تماس میگیره. اما من همچین چیزی برای شما تعریف نکردم به خاطر اینکه کوبرن این کارو نمیکنه. و دلیلش چی بود؟ دلیلش 2 تا چیز. یکی اینکه میدونست خطری همسرش رو تهدید نمیکنه. همسرش خطر نباشه برای دیگران واسه اون خطر نیستن. و 2 اینکه خسته شده بود از این الگوی رفتاری کت. از کارهای آنورمالش خسته شده بود، از آزارهایی که کت بهش میداد خسته شده بود و تمام اون چند روزی که از کت و ماشین و گربه و هیچ که خبری نبود، فقط و فقط افتاده بود تو کار پروسه های طلاق. دنبال این بود که هر چه زودتر کت سر و کلش پیدا شه، نه به خاطر اینکه دوباره زندگیشون رو ادامه بدن، بلکه به خاطر اینکه بیاد برگه های طلاق رو امضا کنه. بالاخره این فرصت رو پیدا میکنه، به کت میگه که ما باید از هم جدا شیم و من آلردی برگه های طلاق رو امضا کردم، تو هم باید امضا کنی و از هم جدا شیم. اما پروسه طلاق این زوج خیلی اذیت کننده بود و خیلی طول کشید، چون کت به کوبرن اتهام زد که $20,000 از من دزدیده و بعد اون پول رو به 10 میلیارد ارز دیجیتال تبدیل کرده و اینطوریه که کوبرن ثروتمند شده. حالا آیا واقعا کوبرن اینقدر ثروتمنده؟ نه. الان توی این خط زمانی وضعیت مالی کوبرن از اوایلی که با کت آشنا شده بود بهتر شده، ولی نه اینجوری که کت داره ادعا میکنه و مثلا بگیم میلیاردر شده. از اونجایی که کت برای ادعاهایی که میکرد هیچ مدرکی نداشت، چون واقعا همچین چیزی نبود و کوبرن یک شخص مولتی میلیاردر نبود،
در نهایت توی این پروسه طلاق قرار میشه که هر کدوم درآمد خودشون رو واسه خودشون بردارن. کت که تمام درآمدش از همون سوشال میدیا و اینستاگرام و بیزینس اینجور کاراش بود، مثلا تبلیغاتی اگر میذاشت و همین این کارای این تیپی. و کوبرن هم تمام درآمدش از همون ترید کردن کریپتوکارنسی بود. اون خونه‌ای هم که با هم داخلش زندگی میکردن رو میفروشن، نصف میکنن، نصف این برمی‌داره نصف اون. و الان وقت اینه که کت خبر طلاقش رو توی سوشال میدیا اعلام کنه. این کارم میکنه و مردم خیلی شاک میشن، چون کت همیشه توی اینستاگرام این رابطه‌شو تو چشم مردم میکرد. یک سره راجع به عشقی که بین خودش و همسرشه حرف میزد، پست میذاشت، میگفت عشق ما عشق واقعیه، ما هرگز از هم جدا نمیشیم. چقدر ما از این اینفلوئنسرها و بلاگرها زیاد داریم در حال حاضر میبینیم، یعنی همجوری قیافه هاشون داره میاد جلوی چشم، چون اسمشون رو نمیدونم، هر از گاهی ویدیوهاشون مثلا اینستاگرام دیدم رندوم. کت هم از همونا بود. یک سره از خودش و همسرش و کادوهایی که دریافت میکرد عکس میذاشت. حالا خیلی هاش اصلا کادو نبود، خیلی هاشو مثلا گرفته بود میخواست پس بده یا خودش برای خودش خریده بود، ولی خب مردم که نمیدونستن. و چیزی که مردم میدیدن تصویر یک زوج عالی و بی‌عیب و نقص توی شبکه‌های اجتماعی بود. برای همین خیلی واسه مردم سخت بود باورش، عجیب بود که ای بابا این زوجی هم که انقدر با هم خوب بودن از هم جدا شدن. وقتی این زوج که اینجوری عاشق و دلباخته هم بودن و اصلا سولمیت هم بودن از هم جدا شدن، دیگه وای به حال ما و رابطمون، روابطی که داریم و این همه مشکلاتی که داریم. در صورتی که مردم فقط داشتن یک بعد زندگی این زوج رو میدیدن. کت بعد از طلاق خیلی از نظر منتالی بهش فشار اومد. خب به هر حال کوبرن رو دوست داشت، به هر حال مدتی با هم زندگی کرده بودن، به هر حال پروسه طلاقشون پروسه سختی بود و همه اینا میتونه تاثیر خیلی منفی روی هر آدمی بذاره. اما اگر فکر کردید توی فضای مجازی میخواد این موضوع رو نشون بده، سخت در اشتباهید. اون نقابی که اکثر بلاگرها و اینفلوئنسرها دارن رو زده بود، تمام مدت نشون میداد که من همچنان هم یک زن خوشبختم، حتی با وجود اینکه از یک پروسه سخت طلاق اومدم بیرون. یک سره میرفت به دیسکوها، میرفت به کلاب های مختلف، تو پارتی های مختلف شرکت میکرد، عکس و ویدیو این ور اون ور منتشر میکرد و از یه جایی به بعد تصمیم میگیره که فعالیتش رو فقط به اینستاگرام محدود نکنه، شروع میکنه به آپلود کردن ویدیو توی یوتیوب. اما توی یوتیوب قرار نبود بلاگر و اینفلوئنسر و اینا باشه، میخواست لایف کوچ باشه. حالا محتوای ویدیوهاش توی یوتیوب چی بود؟ بسیار زرد، مطالب زرد و مثبت اندیشی سمی. حرفایی مثل شما قدرت انجام هر کاری رو دارید، هیچ چیز در دنیا غیر ممکن نیست، اگر من موفق شدم پس شما هم حتما موفق میشید، اگر میخواید کاری رو انجام بدید فقط کافیه براش اراده کنید. آره زارت، دنیا وایساده که ما اراده کنیم. یعنی میدونی هر کی توی دنیا به یک موفقیتی نرسیده برای این نبوده که جبر جغرافیایی شاملش شده و تو خانواده شاید خوبی به دنیا نیامده، وضع مالیش بد بوده، شرایطش رو نداشته، 1001 مشکل، نه، خودش اراده نکرده. حالا الان ما یک شناخت کاملی در رابطه با کت تورس به دست آوردیم، میدونیم کیه چیه و تا اینجا توی چه شرایط و لایف استایلی هست. اینجا کت رو نگه داریم، مجدد برگردیم به اوایل پرونده و راجع به یک خانومی به اسم شنل یا همون دزری صحبت کردیم دیگه، درسته؟ میخوام حالا راجع به دزری بیشتر براتون بگم. اینکه اصلا دزری کی بود، دوران کودکی یا زندگی شخصیش چطوری بود، توی اون بچلر پارتی چجوری داشت کار میکرد، چطوری با کت آشنا میشه. دزری هم توی برزیل به دنیا آمده بود، بزرگ شده بود و الان که ادالت شده، جوان شده، به مدت چند ساله داره پولاشو پس انداز میکنه تا بتونه برزیل رو ترک کنه و برای ادامه تحصیل بره به کانادا. موفق هم میشه، برای تحصیل اقدام میکنه، میره کانادا. توی کانادا با یک آقای آلمانی به اسم مت که اون هم مثل خودش دانشجو بود آشنا میشه و 1.5 سال با هم دیت میکنن. همه چیز بینشون نرمال و خوب بود تا اینکه یه روز مت خیلی ناگهانی به دزری میگه که من مجبورم برگردم کشور خودم، یعنی آلمان. خب دزری الان 2 آپشن داشت، یا اینکه دوست پسرش رو ول کنه و بهش بگه که خدافظ تو برو آلمان، و یا اینکه کنار دوست پسرش بمونه و خودش هم باهاش بره به آلمان.
دزری برای اینکه بتونه راحت‌تر تصمیم بگیره، منطقی بره جلو، با چند تا از همکلاسیاش که آلمانی بودن صحبت میکنه، مشورت میکنه، بهشون شرایط رو میگه و بلا استثنا همشون بهش میگن که یه مقدار بیشتر روی تصمیمی که داری فکر کن اگر میخوای با مت بری به آلمان، به خاطر اینکه تو زبان آلمانی بلد نیستی و آلمانی ها با خارجی هایی که زبان آلمانی بلد نیستن ممکنه رفتار خیلی خوبی نداشته باشن، پس ممکنه تجربه خیلی خوشایندی برات نباشه زندگی کردن توی آلمان و اذیت چی. اما با وجود تمام این نصیحت ها دزری تصمیم گرفت که من میخوام این ریلیشنشیپ رو ادامه بدم، من دوست دارم کنار مت باشم و فقط چند هفته بعد از تغییر لوکیشن همه چیز به هم میریزه. میرن آلمان، چند هفته است که توی آلمانن و مت از تصمیمش خیلی پشیمون شده بود. خود مت که آلمانی بود وقتی برگشته بود آلمان پشیمون بود، افسرده شده بود و از اون ور اوضاع دزری چندین برابر بدتر بود، چون که کاملا اونجا غریب بود، واقعا زبانشون رو بلد نبود، وفق دادن خودش با شرایط جدید خیلی براش سخت بود، زمانبر بود، دوستی نداشت. توی کانادا بالاخره چند تا دوست پیدا کرده بود. بعد اصلا لایف استایل دزری بعد از اینکه رفته بود آلمان تبدیل شده بود به یک چرخه یک نواخت و خیلی کسل کننده. همش یا سر کار بود، داشت کار میکرد و یا داشت کلاس زبان آلمانی میرفت. فشار و استرس روش خیلی زیاد بود و همه اینا باعث شدن که افسردگی شدیدی بگیره. از اون طرف میگرن‌های خیلی بدجور، حمله‌های میگرنی شدید بهش دست میداد. حالا این وسط برای اینکه موضوع اقامت و پروسه مهاجرت و اینجور چیزاشون راحت تر باشه، مت و دزری با هم ازدواج هم کرده بودن و حالا شما همه اینا رو در نظر بگیرید. فشار یک زندگی مشترک و بالاخره اون باری که اسم زن و شوهر و پارتنر و اینا روی آدم میارم الان هست، به علاوه یک عالمه ورق بازی های اداری برای ازدواجشون دیگه که حالا همه جای دنیا این ورق بازی ها مثل این که هستش. از اون طرف سردردها و میگرن های دزری به هیچ عنوان نه تنها بهتر نشده بود، نه تنها همونطوری نمونده بود، بلکه داشت هر روز بدتر و بدتر هم میشد. میگرن ها شدیدتر میشد. بارها برای درمان این میگرن ها دکترهای مختلف رفته بود و هیچ کدومشون نتونسته بودن کاری بکنن، هیچ کدومشون نتونسته بودن میگرن هاش رو درمان کنن. همشون یه حرفا به دزری میزدن، میگفتن از استرس دوری کن. و خب یه وقتا آدم میخواد از استرس دوری کنه، استرس نمیخواد از آدم دوری کنه. anyway دزری وقتی میبینه که از دکترها جوابی نمیگیره میره سراغ طب سوزنی. میگه بذار طب سوزنی رو امتحان کنم و اتفاقا نتیجه این طب سوزنی خیلی براش شگفت انگیز بود. میگرن هایی که دکترها نتونسته بودن درمان کنن با طب سوزنی از بین رفت. بعد از این تجربه دزری به این باور رسید که راه حل مشکلاتش میتونن گاهی چیزهایی بجز علم باشن، مثلا چیزهای معنوی. از اون طرف دزری کتو توی اینستاگرام فالو میکرد و خب ما هم فراموش نکنیم کت از این باورهای معنوی و بشینیم دور هم منقل بساط کنیم و بکشیم و دو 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 بریم هوا هم داشت دیگه. خب این هم تاثیر داشت توی باورهای دزری به این که علمو بذاریم کنار و یه مقدار وارد معنویات بشیم. همین خطو میگیره راجب باورهای معنویش درباره بهتر کردن زندگیش با کت شروع میکنه صحبت کردن. ویدیوها و پست هایی هم که توی اینستاگرام و یوتیوب کت میذاش همش راجب همین چیزا بود که چجوری زندگیتون رو بهتر کنید، نمیدونم همه چیزایی که واسهتون تعریف کردم. شروع میکنه به کت مسیج فرستادن، ارتباطشون با هم آغاز میشه و بهش میگه که تو وضعیتت خرابه و باید توی کلاس های تک نفره با من شرکت کنی. حالا داستان این کلاس‌ها چیه؟ کت در ازای دریافت پول یه سری جلسات برای آدم‌ها میذاشت و با توجه به شرایط زندگیشون بهشون ادوایس‌های مختلف میداد. همون چیزی که گفتم دیگه، لایف کوچینگ میکرد، ولی لایف کوچینگ اسهالی. میدونید همراه با روانشناسی زرد، همراه با ادوایس‌های واقعاً چرت و پرت. علاوه بر اینم توی وبسایتش یه سری اشتراک گذاشته بود که مردم میتونستن عضو شن، این اشتراک رو بخرن، به یه سری از نوشته های خاص کت مثل راهکاراش در مورد مثلا درمان بیماری های روانی و فیزیکی اینا دسترسی پیدا کنن، یا حتی یه سری طلسم برای حل مشکلات زندگی گذاشته بود، برای بازگشت شریک عاطفی، نحوه باز کردن چاکرا، انرژی درمانی، هیپنوتیزم.
کلا دست رد به هیچی نمیزد. یعنی هر گونه روانشناسی زردی که وجود داره، هر گونه مثبت اندیشی سمی که در دنیا هست، هر گونه خرافاتی که هست، همه اینا رو جمع کرده بود، آورده بود تو منیوی وبسایتش گذاشته بود و به خورد مردم میداد. هزینه این کلاسات چقدر بود؟ جلسه‌ای $150. بابت هر یک جلسه باید دزری به کت پول میداد. اما قبل از شروع کلاس‌های این جلساتشون هم آنلاین بود. قبل از شروع این جلسات باید یه سری مشخصات رو از خودشون آدم‌ها به کت میدادن، مثل اسم، سن، اون زودیاک ساین. همینطور کت ازشون، از آدم‌ها میخواست که اکانت اینستاگرامتون رو اگر رو حالت پرایوت در بیارید، پابلیک کنید، به خاطر اینکه من باید بیام شماها رو ببینم، زندگیتون رو ببینم، عکستون رو ببینم چه جور انرژی و حسی ازتون دریافت میکنم. خب مگه اسمش انرژی و حس نیست؟ تو ادعا میکنی با ارواح حرف میزنی، نیازی نداری عکس نفر رو ببینی، انرژی و حس رو بگیر دیگه. دزری همه این کارا رو میکنه، اکانت اینستاگرامش رو از حالت پرایوت به پابلیک تغییر میده و حالا مشخصاتی که کت نیاز داشت بهش میده و الان جلسات آنلاینش با کت شروع شده. کت ازش توی جلسه اول میپرسه که در مورد چه مشکلی میخوای با من مشاوره بگیری. دزری هم بهش میگه که من اخیراً با همسرم خیلی زیاد دعوا میکنم. کت بهش میگه اوکی، عکس همسرت مت رو نشون من بده که من قیافشو ببینم، بفهمم انرژیش مثبته یا منفی. دزری برای کت عکس مت رو میفرسته. کت چند ثانیه به عکس مت خیره میشه و بعد میگه وای دزری وای، ببین انرژی که از تو گرفتم خیلی انرژی خوبیه، مشخصه که تو آدم سرزنده و مثبت اندیشی هستی، ولی شوهرت مثل تو نیست. انرژی و حسی که ازش میگیرم اصلاً خوب نیست. یه چیزی این وسط توی رابطتون درست نیست. بهتره که هر چه زودتر از همسرت جداشی و طلاق بگیری. دزری پشماش میریزه، به خاطر اینکه اصلا واسه این با کت رفته بود جلو که تو بیا رابطه من رو درست کن، بیا راهکار جلو پای من بذار و اصلا توقع نداشت که کت بهش بگه اوکی نه بلا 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 تو باید از شوهرت جداشی. میدونید اختلافات بین دزری و مت اونقدر شدید نبود که بخوان از هم جداشن. یه سری اختلافاتیه که میشه گفت واقعا بین تمام زوجها وجود داره. اما کت زن زرنگیه و فهمید که دزری خوشش نیومده از این پیشنهاد. بعد از همون جلسه اول که تموم میشه، یه سری فایل صوتی برای دزری میفرسته. میگه ببین دونه دونه این فایلا رو میشینی گوش میکنی، یه سری تاسک داره، این تاسکا رو انجام میدی. دزری میگه این فایل برای چیه؟ و کت بهش میگه این فایلای صوتی میتونه مود تو رو بهتر کنه، تنشات رو توی زندگی کمتر کنه و خب شاید اگر مودت بهتر شه، تنشات کمتر شه، رابطت با همسرت هم بهتر شه و واقعا هم همین میشه. تا یه مدتی این فایلای مثبت اندیشی سمی و اینا مثلا تا یه حدی حال آدم خوب میکنه دیگه، تا یه حدی که آدم داغه و از یه جایی به بعد شما میفهمید خب تهش که چی داری چرت میگی، راهکار به ما نشون بده مثلا. خب این حرفا رو که ما میتونیم به بقیه بزنیم. دزری برای مدتی آرامشش بیشتر میشه، دعواهاش با همسرش کمتر میشه. اما خب آیا واقعا این حرفها و فایل‌های صوتی داشتن معجزه میکردن؟ نه، فقط بحث اون قدرت تلقینه که به انسان وارد میشه و میتونه مقطعی یه سری احساسات منفی رو از بین ببره، فروکش کنه. ولی در واقع مشکلات هنوز سر جای خودشون هستن، هنوز حل نشده باقی موندن و هیچکس برای حل مشکل قدمی بر نداشته، فقط صورت مسئله پاک شده. دوباره بعد از یه مدت دعواها و کشمکش‌های بین مت و دزری بیشتر و بیشتر شد، شروع شد، بیشتر شد، هی سر هر چیزی با هم بحث می‌کردن، سر هر چیزی با هم به مشکل می‌خوردن و از یه جایی به بعد اینطوری شده بود که سر هر چیزی به اختلاف نظر می‌خوردن. برمیگشت دزری میگفتش که ببین کت به من گفته این کارو بکنم، یا کت فلان حرف راجع به تو درست زد، ببین تو داری همون کارو می‌کنی، یا کت خواسته که تو اینجوری رفتار کنی. و مت هم عصبانی میشد، میگفتش که کت کدوم خریه؟ چرا رابطه ما باید به یکی دیگه ربط داشته باشه؟ چرا باید یه آدمی از اون سر دنیا یا حالا از فضای مجازی تو رابطه ما دخالت کنه؟ دزری الان دوباره افسرده شده، دچار روانتنی شده، اونم به این صورت که از شدت فشار روانی چشماش حسابی ورم کردن و دیگه حتی نمیتونست چشماش رو باز کنه. رفت بیمارستان، رفت پیش دکتر، بی نتیجه بود، نتونستن کاری براش انجام بدن و دوباره برگشت پیش کت، بهش گفت اینجوری شده، من چشم اصلا به مشکل خورده و کت گفت اصلا نگران نباش، من برای این مشکلت هم چاره دارم.
یه سری کار بهش میگه انجام بده، مثلا حوله گرم بذار، یه سری گیاهای دارویی بهش معرفی میکنه، میگه این گیاهای دارویی رو مثلا برای چشت استفاده کن و بعد از 1 ماه چشمای دزری کاملا خوب میشن، ورمشون میخوابه و به حالت اول برمیگردن. چیزی که دزری داره از کت میبینه یک زنیه که هر چیزی میگه درسته، داره از حرفهاش، از ادوایسهاش جواب میگیره. از اون طرف کت یک سره داره مغز دزری رو پر میکنه که ببین همسر تو آدم ابیوزیویه، باید ازش جداشی، این مرد به درد تو نمیخوره. میگه چون تو در حال کتمان هستی، چون در حال انکار هستی، چون این آدم رو دوست داری، چشمت رو داری روی رد فلگز میبندی و نمیتونی اون شخصیت واقعی مت رو ببینی. ولی هنوزم دیر نشده، تا دیر نشده میتونی از این آدم جداشی. بعد از یه مدت دزری دوباره میاد به کت میگه ببین ما داریم رو رابطمون کار میکنیم، میدونید هی این بهش اصرار میکرد جدا شو، اون نمیخواست. یعنی با وجود این که خیلی کت رو قبول داشت، اما این پیشنهادش راجع به این که باید از همسر جداشی رو دوست نداشت قبول کنه. میگه که ببین من با مت صحبت کردم، بهش گفتم رابطه ما داره به اتمام میرسه و مت پیشنهاد داد که یه پیشنهاد خوبی داد که بیا با هم بریم پیش تراپیست. و کت تا این رو میشنوه یهو از جاش میپره، یه جوری میشه، میگه نه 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 اصلا شما نباید با هم برید پیش تراپیست. دزری بهش میگه که چرا؟ میگه به خاطر اینکه تراپیستی که شما میخواید برید پیشش آلمانیه و قطعا طرف متو میگیره و تمام مدت میخواد به تو تلقین کنه که تو مشکلی توی این رابطه، چون بالاخره تو برزیلی، تو آلمانی نیستی، هر چقدر الان تا یه حد زبان آلمانی یاد گرفتی بازم نمیتونی یک آدم آلمانی باشی. دزری بهش میگه ولی آخه من نمیخوام از مت جدا شم، من مت رو دوست دارم، من رابطه‌مو دوست دارم، من دوست دارم مشکلات بینمون حل شه. کت در جواب بهش میگه ببین دزری، اولش نمیخواستم اینو بهت بگم و بترسونمت، ولی الان دیگه وقتی نمیبینی حقایق رو مجبورم بهت بگم. مت به یه جادوگر پول داده تا برای تو طلسم بنویسه، به خاطر همینم چشمات ورم کرده بودن و افسرده شده بودی. تو باید از شر مت خلاص شی. و همین حرف برای دزری کافی بود که دیگه اون مهر تاییده بشه واسه جدا شدن. اینجوری بود که پارتنر من، همسر من برای من دعا گرفته که من جسمی اینجوری به هم بخورم، من دیگه نمیتونم با این آدم زندگی کنم. در حالی که ما میدونیم اینا همش شرط و پرت. وقتی آدم اعصاب و روانش به هر دلیلی به هم بریزه، بدنش هم به هم میریزه و هزار درد و مشکل آدم پیدا میکنه. خود من مگه نبودم چند وقت پیش یادتونه دردای عصبی زده بود به گردن و دست و اینم، حالا البته الان بهترم و این چیز خیلی طبیعیه. بالاخره دزری و مت تصمیم میگیرن از هم جدا شن. مت هم خیلی موافق نبود که جدا شن، اما دزری پاشو کرده بود توی کف، میگه من دیگه نمیتونم با تو زندگی کنم. از اون طرف آشناها و دوستا و اطرافیان و خانواده و اینا یه سره به دزری و مت میگفتن حالا یه تجدید نظری بکنید، شما زوجهای خوبی هستید، روی طلاقتون یه مقدار بیشتر فکر کنید، روی رابطتون بیشتر کار کنید. همه کاپلا با هم اختلاف نظر دارن، با هم دعواشون میشه، با هم به مشکل میخورن و این اختلافا اکثر مواقع به راحتی حل میشه با صحبت کردن با تراپیست، میشه که برطرف شه. شماها مشکلات جدی توی زندگیتون ندارید. اما خب در نهایت اون چیزی که کت دوست داشت تو رابطه دزری و مت اتفاق بیفته افتاد و از هم جدا شدن. دزری بعد از اینکه مت رو طلاق داد، از اون طرف ارتباطش با کت خیلی عمیق‌تر شده بود، تا جایی که میره به آمریکا تا هم کت رو از نزدیک ببینه و هم به یک انجمنی عضو شه. انجمن کت یه انجمن جدید زده بود به اسم انجمن جادوگرها. حالا داستان چیه؟ کت به تازگی به ویچکرافت و جادوگری و اینا خیلی علاقه پیدا کرده بود و تصمیم گرفته بود برای خودش از این راه در این زمینه فالوور جذب کنه و یک فرقه راه بندازه. توی اینستاگرام عکس اعضای فرقه جادوگریش رو پست میکرد، توی کپشن معرفیشون میکرد. کت به ممبراش میگفت که میتونه ازشون محافظت کنه، حال روحیشون رو بهتر کنه، کمکشون کنه که توی زندگی فقط قدم‌های رو به پیشرفت رو بردارن. و دزری و خیلی های دیگه هم این چیزها رو باور کرده بودن. حالا از اون طرف عضویت توی این فرقه پولی بود و مجانی نبود. ما فرقه زیاد بررسی کردیم، طرف بیشتر دنبال یه کسیه که فالوش کنه و بهش جا میده، غذا میده، باز دم اونا گرم. این پولم میگرفت بابت اینکه شما میخواید وارد فرقه من شید.
خوب پولی هم داشت کت در می آورد، یعنی الان یکی از درآمدهای اصلیش همین فرقه بود و عضویتش. یکی از کسایی که جوین شد به فرقه کت یک خانومی بود به اسم لتیشا مایا که نقش پررنگی داشت و مثلا میدونی خیلی باورهای زیادی به کت داشت و همینطور به این فرقه. از اون طرف کت هم به لتیشا حال داد و یک پست توی اینستاگرام گذاشت که لتیشا رو به بقیه اعضای فرقه معرفی کنه. توی این پست نوشته بود که ببینید لتیشا یک جادوگر قدرتمنده، اگر باهاش در بیافتید چه میدونم ور میافتید مثلا همچین چیزی، اگر که با لتیشا در بیافتید یعنی با شیطان در افتادید. نه تنها جادوگریه که خیلی قدرت‌های جادویش قویه، بلکه کسیه که حتی خود من هم کت داشت اینا رو میگفت دیگه از لتیشا میترسم. حالا داشت بزرگنمایی میکرد، بهش حال میداد دیگه. خب ما الان این سه تا دوست رو کنار هم داریم، لتیشا، کت و دزری. لتیشا برای اینکه به لحاظ ظاهری با کت و دزری و بقیه مچ بشه موهاشو بلاند میکنه، میره توی خونه کت توی تگزاس زندگی میکنه و اونجا با بقیه ممبرها هم کم و بیش آشنا میشه. حالا داستان این خونه کت چیه؟ کت یه خونه ای داشت، توی خونه یه اتاق مخصوص جادوگری رو انداخته بود. اونجا تصاویر شخصیت‌های مذهبی، یه سری شمعای مخصوص، عروسک‌هایی که روشون دعا و وودو و طلسم و اینجور چیزا انجام میدن میذاش. بطری‌هایی بود که حاوی خون خفاش بود. کلا وسایل جادوگری دیگه، من خیلی سر در نمیارم، اینجور چیزا توی اون اتاق بوده. کت به بقیه ممبرها میگفت من هر روز تایم خیلی زیادی رو صرف صحبت با فرشته ها میکنم، ازشون میخوام که از من و ممبرها محافظت کنن. اگر کسی حرف های من رو نادیده بگیره یعنی داره به فرشته ها پشت میکنه و قطعا دچار سرنوشت بدی میشه. به این ترتیب کت و ممبراش یعنی شامل دزری هم میشه و لتیشا و یه خانم دیگه به اسم جسیکا که اطلاعات خیلی زیادی من از جسیکا نتونستم پیدا کنم چون خیلی سریع فرقه رو ترک میکنه، همه با هم توی یک خونه کوچیکی به همراه چند تا پت و همسر جدید کت زندگی میکردن، آقایی به اسم زک. در مورد ازدواج دوم کت هم یه چیز مهمی رو بهتون بگم، در همین حد بدونید زک وقتی با کت آشنا شد 19 سالش بود، یعنی کت 10 سال از زک بزرگتر بود. خانواده زک به شدت مخالف این رابطه بودن، چه برسه به اینکه با هم ازدواج کنن، اما زک پاشو کرده بود توی کفش و میگفتش نه من میخوام با کت ازدواج کنم. برای همین ارتباطش رو با خانواده‌اش قطع کرد و در نهایت با کت ازدواج کرد. یکی دیگه از کسایی که مثل جسیکا قبل از اینکه دیر بشه دومشو گذاشت رو کولش فرار کرد از این فرقه و راهش رو کلاً جدا کرد، یه خانمی بود که حالا اسمش رو توی منابع ذکر نکردن و این خانم جلسات مشاوره آنلاین برداشته بود با کت. چرا این خانم بیخیال میشه و دیگه اصلا دلش نمیخواد بیشتر از این با کت صحبت کنه؟ به خاطر اینکه بابت مشورت گرفتن اومده بود جلو تا با کت حرف بزنه و کت تمام مدت پاشو کرده بود توی یک کفش که تو خیلی زیبایی، خیلی جذابی، خیلی سکسی و باید بری توی حرفه مدلینگ و این خانم دوست نداشت وارد مدلینگ شه. این خانم دوست داشت وارد وکالت شه، دوست داشت وکیل بشه. این رو خیلی واضح به کت میگفت من دوست ندارم، من راهم اینه، تو توی این زمینه به من مشورت بده. و خب کت حرفش یه چیز بود، میگفت من در نمیدونم زیر بغل فرشته ها و این ور اون ور دیدم که تقدیر تو نوشته شده باید مثلا بری تو دنیای مدلینگ. در نهایت هم خانم میگه برو بابا، چرا چقدر چرت و پرت میگی، تو مثلا نمیتونی مشکلات منو حل کنی یا من مشاوره خوبی بدی و تصمیم میگیره دیگه با کت جلسه بر نداره. اما کت خیلی بهش برمیخوره، میگه که جلسات تو دیگه با من بر نمیداری، من نفرینت میکنم، برای رحمت یک طلسم میخونم و تو دیگه هیچ وقت تا آخر عمرت توی زندگی نمیتونی بچه دار شی. همین عصبانیت کت، حالا میگم عصبانی شد مثلا نه که یه ذره داد بزنه، لوازمو جمع کرده بود و مثلا اعضا رو نشونده بود و داشت از این بودمودو جادوها میخوند و میدونید یه همچین اکتایی که تأثیر منتالی میذاره روی افرادی که داشتن فالوش میکردن. همین هم باعث شد ممبرها خیلی بترسن و از قبل بیشتر حرف شنوی داشته باشن از کت، از ترس اینکه این ما رو طلسم نکنه. حالا داستان چیه؟ آیا واقعا کت به این چیزا باور داشت؟ نمیدونیم، اما چیزی رو که میشه 100% راجبش صحبت کرد اینه که کت اعتماد به نفس خیلی بالایی داره و خیلی خوب بلده که چطور باید خودش رو پرزنت کنه، چطور باید سخنرانی کنه، چطور مردم رو جذب خودش بکنه، چطور آدم‌ها رو شستشوی مغزی بده و این واقعا یک مهارتیه که اگر شما توی راه بد ازش استفاده کنید خیلی آسیب زننده است.
کت حتی برای اینکه تعداد اعضای فرقش بیشتر بشه شروع کرد تشویق مردم برزیل که پاشید بیاید آمریکا، بیاید عضو فرقه جادوگری من بشید و در کمال تعجب خیلی از برزیلی ها قبول کردن، تصمیم گرفتن بیان عضو این کالت شن و خب از طریق یه ویزایی باید میمدن وارد آمریکا میشدن دیگه. معمولا از طریق ویزای دانشجویی یا کاری وارد آمریکا می شدن. کت برای ممبرهاش قوانین خیلی سفت و سختی رو در نظر می گرفت. مثلا می گفت ممبرها حق ندارن با هم دیگه به هیچ عنوان معاشرت کنن، فقط باید دایرکت با خود من صحبت کنید، حق ندارید با افرادی حتی خارج از فرقه در ارتباط باشید و هر وقت که من تعیین می کنم باید از خونتون خارج شید. همین که اعضای فرقه تایم دستشویی کردنشون دست خودشون بود واقعا به نظرم جای خوشحالی داره. از اون طرف کت همچنان توی فضای مجازی و اینستاگرام و یوتیوب، به خصوص اینستاگرام، داشت اون شخصیت من خیلی پول دارم و من خیلی آدم شیک پوش و با کلاسیم رو نگه داشته بود، داشت ادامه میداد. تمام مدت خیلی آراسته حاضر میشد توی اینستاگرام، حتی مثلا یه سری ویدیو ازش هست زیر دوش حمومه و داره ویدیو میگیره برای فالووراش، اینقدر میکاپ داره، اینقدر سر و وضعش درست و حسابیه. خب کی آخه اون شکلی میره حموم؟ یا مثلا از تو تخت پا میشد با 7 قلم آرایش یا موهای درست کرد، کی اون شکلی میخوابه؟ اما خب این ظاهر رو حفظ کرده بود دیگه. ولی این ظاهر واقعا همونجوری که اسمش روشه ظاهر بود و در واقعیت زندگی کت اصلا اینجوری نبود. مثلا خونش به شدت کثیف بود، وسایلش اصلا ارگانایز نبودن، همه جا تو خونه پخش شده بودن، انگار که پاتون مثلا گذاشتین تو توالت عمومی هم والا وقتا انقدر کثیف نیست. یخچال خونش بیشتر وقتا خالی بود یا پر از غذاهای فاسدی بود که انقدر مونده بودن تو یخچال که بو گرفته بودن. یه چیزی 180 درجه برخلاف اون چیزی که داره توی فضای مجازی به بقیه نشون میده. و اگر فکر میکنید کت خجالت میکشید از این خونش که مثلا به آدم ها نشون بده، نه تو فضای مجازی یا تو فضای مجازی نشون نمیداد، منظورم به اعضای فرقشه، خیلی اشتباه میکنید. اصلا بزرگوار براش اهمیتی نداشت و خیلی ریلکس و کول بود توی این مسائل. تو همون خونه نامرتب و کثیف آدم ها رو دعوت میکرد و یک مراسم مخصوصی داشت به اسم مراسم حمام آدم فضایی ها. حمومو با وسایل هالووینی تزیین میکرد، یه ذره مثلا دارکش میکرد و وایب خاصی بهش میداد و وان حموم رو پر میکرد از همون نوشیدنی روانگردان آیوواسکا که عقب‌تر هم گفتیم خیلی میخوردش و حالا اعتیاد زیادی بهش داشتش. مردم یکی یکی میومدن توی وان حموم تا پاکسازی روحی و جسمی براشون انجام بشه و بعد هم کت شروع میکرد تشویق کردنشون که بیاید وارد فرقه من شید و خب طرف توی یک حالت میدونید های دیگه، طرف وقتی های تصمیم های احمقانه تر ممکنه بیشتر بگیره. یکی دیگه از قربانی های کت خانومی بود به نام انا. انا در ابتدا اومده بود تا دستیار شخصی کت باشه، اما چیزی نمیگذره که از دستیار شخصی تبدیل میشه به کلفت شخصی. واقعا میشه خدمتکارش. مجبور بود تمام کارهای خونه رو انجام بده، فری، کاملا مجانی. دستشویی رو بشوره، حموم رو بشوره، غذا درست کنه، کت هر جا که میخواست بره بدو همراهیش کنه، کارهای کت رو انجام بده. واقعا مثلا فیلم‌های زمان قدیم میبینیم که برده داری میکنن، واقعا شده بود برده کت. انا برای خودش هیچ پرایوسی نداشت. تنها زمانی که میتونست یک نفس راحتی بکشه وقتایی بود که کت مثلا رفته بود یه چند ساعت نایت کلاب و این ور اون ور برقصه و حال کنه و حالا انا میتونست یه ذره راحت باشه توی اون خونه. اما انا کجا میتونست استراحت کنه؟ از خودش اتاق شخصی نداشت. توی اتاق کت و بقیه اتاقها هم حق نداشت جز تمیز کردن پاش رو بذاره. یه دونه مبل بود توی خونه که پر بود از مدفوع گربه و همونجا میتونست استراحت کنه. اصلا سر همین چیزها جسیکا که عقب‌تر هم ازش صحبت کردیم، گفتیم یک ممبری بود که اومد اما خیلی زود از اون خونه رفت و از این فرقه جدا شد، سر همینا دمشو گذاشت رو کولش رو رفتش. دلیل اصلیش همین فشارهایی بود که کت داشت بهش می آورد. کت ازش خواسته بود اوایل به عنوان دستیار شخصی من مثلا بیا برام کار کن. کدوم کار؟ تو که پولی به کسی نمیدی. مثلا فعالیت کن. و تمام مدت توقع داشتش که جسیکا بیاد دزری و لتیشا و
کت رو ببره به استریپ کلاب های مختلف، این راننده ببره بیاره، نمیدونم اگه چیزی نیاز دارن وسیله‌ای بهشون بده، کارای توی خونه رو بکنه. و جسیکا هم گفت من تو همون روزهای اول اصلا حس خوبی نگرفتم. یعنی چی؟ میگه مثلا من اگه راننده‌ام خب پولشو بده، اگر قرار خدمتکار باشم توی خونه خب پولشو بده. میگه من اصلا همون ابتدا حس خیلی بدی نسبت به این فرقه گرفتم و فرار کردم. چقدرم شانس آورد. صحبت از استریپ کلاب رفتن کت و اعضای فرقه شد. براتون یه چیزی رو تعریف کنم. کت تصمیم گرفته بود که من یک راه درآمدی جدید باید داشته باشم. حالا پیشنهادش چی بود؟ میخواست از اعضای فرقه سوء استفاده کنه و مجبورشون کنه که توی استریپ کلاب کار کنن و هر چی پول در میارن بیان دو دستی تقدیم کت کنن. از اونجایی هم که دزری تمام دار و ندارش رو رها کرده بود، زندگیش رو گذاشته بود کنار و الان دیگه داشت با کت زندگی میکرد و چاره‌ای نداشت جز این که به خودش هم بقبولونه کت خیلی آدم مناسبیه، چون نمیتونست واقعا دیگه به عقب برگرده. اولین شستشوی مغزی رو کت با دزری انجام میده. خیلی شدید ذهنش رو دستکاری میکنه و دزری توی یک استریپ کلاب مشغول میشه به رقصیدن و مثلا رقصنده‌ای که کم کم لباسش رو در میاره و برهنه میشه. اونجا مشغول به کار میشه. ولی خب دزری اصلا این کاره نبود، اصلا رقاص نبود، اصلا توی این فازا نبود. پس برای همین خیلی کار کردن براش توی اون کلاب سخت بود به عنوان کسی که بخواد جلوی یک عالمه تماشاگر، جلوی یک عالمه مرد لباسش رو در بیاره و برقصه. شروع میکنه زیاد از حد مشروب خوردن، چون فقط با همین مشروب خوردن ها میتونست یک اعتماد به نفس بالایی پیدا کنه و یه ذره سرش داغ شه و اون خجالت رو بذاره کنار. قبل از اینکه کار و رقصش رو شروع کنه چند تا شات تکیلا با انرژی درینک میخورد، اینا رو با هم میکس میخورد و خب راحت تر میتونست جلوی بقیه برقصه و برهنه شه. دزری هر شب خسته از سر کار برمیگشت خونه. کت همه پولاشو ازش میگرفت و چیزهایی که با هیجان بهش میگفت تا به قولی خرج کنه، میگو وای قراره پول دارشیم، من پولا رو توی یه جای مطمئن و امن نگه میدارم، اصلا نگران نباش. دزری تو برای این شغل ساخته شدی، زیباییت همه مردا رو جذب میکنه، تو میتونی بالاخره اون توجهی که یک عمر لیاقتش رو داشتی و کل عمرت منتظرش بودی رو دریافت کنی و اینجور حرفا. از اون طرف فراموش نکنیم که دزری با ویزای توریستی اومده بود آمریکا و کار کردنش هم غیر قانونی بود. مدیر اون استریپ کلابی هم که حالا دزری میخواست داخلش کار کنه اصلا قبول نمیکرد و انقدر کت بهش اصرار کرد که در نهایت دزری رو غیر قانونی استخدام میکنه. از اون طرف کت تمام مدت دزری رو تشویق میکرد که تو باید ساعتهای کاریت رو خیلی بیشتر کنی. هر چقدر ساعت کاریت بیشتر باشه پول بیشتری هم در میاری و خب این پولا همه میرفت تو جیب کت دیگه. به این ترتیب دزری تا ساعت 5 صبح هر روز میرقصید و کار میکرد. کم کم دزری به عنوان معروفترین استریپ دنسر اون منطقه شناخته شد. اما همه اونو با همون استیج نیم شنل میشناختن که ما هم اوایل پرونده ازش صحبت کردیم. بعد از مدتی دزری از پا در اومد چون داشت بیوقفه کار میکرد. ساعتها آب و غذا نمیخورد، فقط از بدنش کار میکشید و میرقصید و خب اینا همه آدمو از پا در میاره دیگه. دزری از این کار اصلاً خوشش نمیومد ولی کت خیلی داشت روش فشار می آورد و دزری نمیتونست بگه نه. کت تمام مدت تلاش میکرد با حرفای قشنگ دزری رو خام کنه، بهش وعده پولدار شدن میداد، از ظاهر و اندامش تعریف میکرد، از اینکه تو زن فوق‌العاده‌ای هستی. دزری هم پیش خودش میگفت خب اینم رقصیدن دیگه، خیلی با رقصیدن توی پارتی فرقی نداره، فقط تو پارتی بهم پول نمیدن، اینجا دارن بهم پولم میدن. اینجوری خودشو توجیه میکرد اما ته وجودش، ته ذهنش میدونست که این حرفهای مش دروغه. هر وقت ناراحت و خسته از سر کار برمیگشت کت میشست پیشش، شونه هاشو ماساژ میداد، میگفت ببین عزیزم میدونم کاری که تو داری میکنی کار راحتی نیست ولی به نتیجهش فکر کن، بعدش قراره پولدار بشی، یه زندگی پرفکت برای خودت بسازی، به خاطر این کارایی که داری میکنی احساس گناه نداشته باش، خدا هیچ وقت تو رو جاج نمیکنه، خدا و فرشته ها تو رو انتخاب کردن که بری جلو بقیه برقصی لخشی. از اون طرف کت و همسرش زک این وسط هیچ کاری نمی‌کردن و 24 ساعته توی خونه در حال استراحت بودن، پولایی که دزری در می آورد و خرج می‌کردن و واقعا الکی اکسیژن مصرف می‌کردن. کت به دروغ میگفت که من به خاطر مشکلات جسمانی که دارم نمیتونم برم سر کار و زک هم باید مدام پیش من باشه و از من مراقبت کنه. کی میخواد بهتر از زک مراقب من باشه؟
کت بدون اینکه هیچ زحمتی به خودش بده هزاران هزار دلار پول مستقیم داشت به جیب میزد و روزانه فقط $20 از اون مبلغ رو به دزری میداد که بتونه از اون $20 برای خودش غذا تهیه کنه. یعنی حتی پول غذا هم نمیداد. منظورم اینه که غذا رو خودش برای دزری بخره، بگه بابا این $20 رو تو بذار تو جیب خودت. دزری هر روز 15 ساعت مداوم با کفش‌های پاشنه بلند و لباس‌های آنکامفتبل میرقصید و پاهاش انقدر متورم شده بود، انقدر زخم شده بود که از یه جایی به بعد برای اینکه بتونه به کار کردن ادامه بده و درد پاش رو تحمل کنه، قرص‌های مسکر سنگین مصرف می‌کرد. اینا رو به کت هم میگفت، اونطوری نبود که قایم کنه. به کت میگفت من این مشکلات برای بدنم داره پیش میاد و کت خیلی سرد بهش نگاه مینداخت و میگفت تو خیلی آدم ضعیف و بی اراده‌ای هستی. چرا قدر کارهایی که برات کردم و نمیدونی؟ اصلا متوجهی که چقدر دعا و طلسم خوندم تا بتونی صاحب این شغل بشی؟ فکر کردی خودت این شغل رو به دست آوردی؟ من برات دعا خوندم. معلومه که به من و فرشته‌های نگهبان ایمان نداری. آدمای موفق سختی‌های زندگی رو تحمل میکنن تا یه جایی بالاخره بتونن به اون جایگاهی که لیاقتش رو دارن برسن. ولی تو از همین اول کار داری جا میزنی. چند وقت دیگه هم همین روال بینشون جلو میره و از یه جایی به بعد دیگه دزری طاقتش تموم میشه. به کت میگه که من میخوام برگردم آلمان. ولی خب کت بازم با حرفاش ذهن دزری رو شستشو میده. بهش میگه نه اگر برگردی آلمان، من توی این نمیدونم حالا دیگه جادوگری و اینجور چیزا دیدم، برگردی آلمان تو زندگیت اتفاقای خیلی بدی میفته، اتفاقهایی که دیگه هیچ وقت نمیتونی به موفقیت و ثروت دست پیدا کنی. از اون طرف اوضاع توی محل کار دزری هم خیلی افتضاح بود. یعنی حالا مثلا باز بعضیا هستن کارشون سخته، میرن خونه آرامش دارن، یا تو خونه هیچ آرامشی ندارن، تو محیط کاره حالشون بهتره، کارشون رو دوست دارن. دزری تو محیط کاری هم خیلی شرایط سختی رو داشت میگذروند. چرا؟ مشتری های ثابت، اصلی ترین آدم هایی که خیلی توی اون کلاب می اومدن فروشنده های مواد مخدر بودن و برای اینکه بتونن دراگشون رو بفروشن یک سره به دزری اصرار میکردن که بیا از ما مواد بخر و دزری هم تمام مدت ریجکت میکرد، میگفت نه من نمیخوام و اینا یک سره بهش فشار میآوردن که حالا تو یه بار امتحان کن، حالا تو یه بار بخر، بیا اصلا این یه بار با تو فری میدیم. بقیه کلاینت ها هم مردای متأهلی بودن که زناشون توی خونه و این ورانور بودن و اینا یواشکی اومده بودن که بقیه رو دید بزنن، و یا بیزنسمن هایی که بسیار رفتار کودکانه و نابالغی به لحاظ عقلانی از خودشون نشون میدادن. مثلا با اینکه حق نداشتن به رقاص ها دست بزنن این کارو میکردن، اذیتشون میکردن، درخواست های بد داشتن، بی تربیت بودن. واقعا میگم مردهای بسیار نابالغ. رفته کلابای بهتر دیگه توی اون منطقه باز شدن و کلابی که دزری توش کار میکرد به مشکلات مالی زیادی خورد. کت از این قضیه اصلا خوشحال نبود. یه کار دوم برای دزری در نظر گرفت. بهش گفت که تو باید کلاینت ها رو خارج از کلاب ببینی و این کار چی بود؟ خارج از کلاب ببینشون، در ازای رابطه جنسی ازشون پول بگیر. دزری اینجوری بود که نه، این یکی رو من دیگه واقعا نمیتونم تحمل کنم. ولی کت باز مغزش شستشو میده. بهش میگه ببین خیلی کار راحتیه، رابطه جنسی انجام میدی، در ازاش پول میگیری. ببین تمام هنرپیشه های هالیوودی قبلا یه زمانی از همین طریق خودشونو وارد هالیوود کردن و اینجا کت داره رسما از طریق قاچاق جنسی، از طریق دزری برای خودش کسب درآمد میکنه. دزری دودل بود. یه روزی که رفته بود توی استریپ کلاب با یکی از رقصنده های دیگه، به اصطلاح یکی از همکاراش که هم رقصنده بود هم سکس ورکر بود، مشورت میکنه. از اون خانم مثلا میپرسه که اینجوریه و تو به عنوان سکس ورکر راضی هستی؟ اون خانم هم بهش میگه که آره من از کارم راضیم، درآمدش خوبه، ولی باید سعی کنی که از نظر احساسی توی این کار خنثی باشی. اگر بتونی خودت رو از نظر منتالی از اون موقعیتی که داخلش هستی جدا کنی، کار برات راحت تر میشه و درآمدت هم خوبه. دزری بعد از مشورت با اون خانم و از اون طرف هم شستشو مغزی هایی که کت داشت براش انجام میداد، میگه باشه که حالا این کارم انجام میدم دیگه، اگر که این کار ما رو خیلی پولدار میکنه. دزری هر روز 6 تا کلاینت رو میدید، باشون رابطه جنسی برقرار میکرد. بعد از اون میومد خونه، به سرعت دوش میگرفت، سری لباسش رو عوض میکرد، میرفت استریپ کلاب و 15 ساعت هم اونجا کار میکرد.
از اون طرف کت با حقوق دزری برای شوهرش زک یه مربی خصوصی استخدام کرده بود تا باش بدنسازی کار کنه، چون که فرشته ها بهش گفته بودن که اگر روی زک سرمایه گذاری کنی اون در آینده یک رزمیکار معروف میشه و اینطوری میتونید به ثروت زیادی دست پیدا کنید. به علاوه اینکه کت میزان خیلی زیادی از حقوق دزری رو خرج خرید وسایل جادوگری و سنگای قیمتی و چیزای شخصی خودش میکرد. حالا الان خرجشون رفته بالا و کت برای دزری یک مبلغی تعیین کرده. بهش گفته اگر در طول روز با این مقدار پول برنگردی خونه، اصلا خونه نیا. و دزری مجبور بود بعضی از شبا توی خیابون بخوابه به خاطر اینکه نتونسته بود اون مبلغ پولی که کت تعیین کرده بود رو در بیاره. کت یک سره به دزری سرکوفت میزد، میگفت تنبلی، داری جا میزنی، باید درآمدتو بیشتر کنی، ارزه نداری. من اگر کس دیگه رو به جای تو آورده بودم و این همه روش سرمایه گذاری کرده بودم، براش دعا خونده بودم و طلسم انجام داده بودم، الان خیلی بیشتر از تو پول در می آورد. دزری هم توی این پوینت انقدر به لحاظ جسمی و روانی داغون شده، شکسته شده و ذهنش خسته و آشفته است که اصلا نمیتونه دیگه به فرار فکر کنه. در واقع اصلا به چیز خاصی دیگه نمیتونه فکر کنه، مثل یه ربات شده. اما کت قرار نیست بیخیال شه و همینجا تو این خط زمانی که هستیم یک نقشه خبیثانه دیگه میاد به ذهنش. میگه که باید بری یکی از مشتریای پولداری که میخوان باهات رابطه جنسی برقرار کنن، یکیشونو تور کنی، ازش باردار شی و بعد ما شروع کنیم ازش اخاذی کردن و این آدم قطعا باید متأهل باشه. برای اینکه این کارو انجام بدن، کت دزری رو میبره بیمارستان. واقعا به زور، چون دزری نمیخواست این کار رو انجام بده، میبرتش توی بیمارستان تا آیودیشو برداره، آیودیشو از رحمش خارج میکنن و بلا فاصله بعد از ریموو کردن آیودی، در حالی که دزری داره از درد به خودش میپیچه، لباساشو تنش کرد، گفت برو سر کار، برو شروع کن رقصیدن. همین در آوردن آیودی باعث شد که دزری عفونت خیلی شدیدی بگیره و دکتر بهش گفت باید 2 هفته استراحت کنید، استراحت مطلق، و هیچ رابطه جنسی هم نداشته باشی. ولی بعد از 2 روز کت بهش روز سوم گفت پاشو برو سر کار، 2 روز استراحت کردی بسته. فقط هم دزری کسی نبودش که قربانی کت بود از نظر اینکه به زور کت سکس ورکر بشه. چندین نفر دیگه هم پیش اومد که همینجوری تو دام کت افتادن. کت با همین حرفها مجبورشون میکرد که شما باید برید مثلا رابطه جنسی با بقیه برقرار کنید و پول ازشون میگرفت. از اون طرف کت توی اینستاگرام هم سعی میکرد از مردم پول جمع کنه. سال 2022 توی اکانت اینستاگرامش اعلام کرد اگر مردم به حساب پیپلش پول واریز کنن و جمع این پولا بشه $2500، من میتونم جنگ روسیه و اوکراین رو متوقف کنم. حالا چجوری میتونست متوقف کنه؟ میگه که اگه این مبلغ جمع شه، من راهکار اتمام جنگ رو با مردم در میون میذارم. در کمال ناباوری مردم براش پول ریختن، این مبلغ $2500 جمع شد، ولی کت هیچ وقت هیچ راهکاری رو که همون چیزایی که وعده داده بود و نگفت. کت یه ویدیوی عجیب توی اینستاگرامش از خودش پست کرد که داره دور خودش میچرخه، مدام میگه من مادر زمینم، من ملکم، پسر آینده من و زک قرار مسیح شه. You may never hurt the Messiah, Messiah, Messiah. Kat Torres, she's your wife, and you must protect her by all means. They're gonna kill. They're gonna try kill her. You protect her by all means. You're the son of Mother Mary. Your brother Nathan, Menking, Ada, Menking are the sons of God. You understand that? They're gonna heal the world and rule the world in America by your side. In the name of Mother Mary and your Queen Kat Torres, the Messiah. I'm Jesus Christ. Understand me? زک هم میدونست همسرش اصلا نرمال نیست و داره حالا سوایی ابیوز هایی که انجام میده از بقیه دیوونه بازی هم در میاره، ولی اصلا براش مهم نبود، به خاطر اینکه به لحاظ مالی کاملا به کت وابسته بود، داشت بهش پول میرسید، مجانی واسه خودش میخورد و میخوابید، از کت پول میگرفت و خب چرا چیزی بگه؟ حالا بذار اینم خلوچل واسه خودش بگرده و این دیوونه بازی هم در بیاره.
کت توی توییتر هم عقاید جنجالیشو به اشتراک میذاشت. مثلا میگفت که از ویروسی که سال 2021 اومد، اسمشو نمیتونم بگم به خاطر اینکه یوتیوب میخواد دهن منو سرویس کنه، میگه آره از اون ویروس خیلی خوشم اومده، چون که این یه امتحان الهی بوده تا مشخص بشه کدوم انسان‌ها شجاعت رویارویی با این ویروس رو دارن و کیا ندارن. یا اینکه مثلا میگفت فرشته‌ها برام وحی فرستادن که رسالتم اینه که توی برزیل یه روسبی خونه باز کنم و اونجا دختره 14 ساله رو به عنوان سکس ورکر استخدام کنم. در عین حال بهشون یه سری آموزش هم بدم که بشن جادوگرهای آینده. کت تمام مدت به مردم توی فضای مجازی میگفت که باید مصرف داروهاشون رو قطع کنن. میگفت من برای هر بیماری یک درمانی دارم، بی خود نرید سراغ دکترها. حتی هیترها و کسایی که ازش انتقاد میکردن رو توی استوریای اینستاگرامش تهدید میکرد و خطاب بهشون میگفت یه روز بالاخره جمجمه‌تون رو توی خونم به عنوان دکور میذارم. یا مثلا میگفت کاری میکنم که تمام بچه‌هاتون رو از دست بدید. خب خیلی دارکه دیگه. از اون طرف مردم توی فضای مجازی نمیدونستن که کت داره کارهای غیر قانونی انجام میده، داره قاچاق سکس میکنه، داره از آدمها سوء استفاده میکنه. فکر میکردن صرفاً کت یه آدمیه که یه سری اختلالات روانی داره، خلوچره و همینطور دوست دختر سابق لیوناردو دیکاپریوه. حالا داستان این چیه؟ توی سال 2013 یه فستیوالی توی فرانسه برگزار میشه و خبرنگارا یه سری عکس از لیوناردو دیکاپریو و کت منتشر میکنن. لیو و کت مدت کمی رو به صورت کژوال با هم دیت میکردن، ولی کت مثل همیشه در مورد این موضوع هم مثل خیلی از مسائل دیگه بزرگ نمایی کرد. توی یه مصاحبه با یه رسانه برزیلی برگشت به دروغ گفتش که من با لیو خیلی در ارتباط بودم، ما خیلی با هم صمیمی بودیم و به من پیشنهاد ازدواج داده و حتی من از لیو 3 قلو بار دارم و قرار اسم بچه‌هامون رو لیو، لینا و لنرد بذاریم. اما بعد از یه مدت که هیچ بچه 3 قلویی دیده نشد و دیکاپریو هیچ جا توی مثلا فضای مجازی اینوری اونوری جایی هیچ رابطه رسمی رو با کت اعلام نکرد، مردم هم به این نتیجه رسیدن که این 2 نفر فقط توی فستیوال با هم صحبت کرده بودن و یا حتی کت به چند نفر از این خبرنگارای مثلا در پیتی پول داده بوده که بیاید از من و این آدم عکس بگیرید پخش کنید که حالا بیفته تو دهنا. اصلا کت رفته بود توی اون فستیوال که با هر سلبریتی که دم دستش میاد بتونه ببینتش عکس بگیره و بعداً برای معروف کردن خودش و سر زبونها افتادن استفاده کنه از اون عکس‌ها. اما قرار نیست همیشه کت بتونه این کارهاش رو ادامه بده. کم کم توی برزیل این خبر بین مردم پیچید که یک اینفلوئنسر معروفی داره خانم‌های جوون و خوشبر و رو و خوش‌اندام رو از برزیل تشویق میکنه میاره به آمریکا و این خانم‌ها به طرز عجیبی ناپدید میشن، ارتباطشون با خانواده و آشناهاشون کاملا قطع میشه و دیگه کسی ازشون خبر نداره. از اون طرف خانواده دزری هم ازش هیچ خبری نداشتن. خانواده دزری و لتیشا هم شروع میکنن دست به کار شدن، فعالیت کردن برای اینکه بتونن بچه‌هاشون رو از این چرخه سمی نجات بدن، برای اینکه اصلا بچه‌هاشون رو ببینن کجان بچه‌های ما. الان داره گند کارای کت در میاد، مردم خیلی عصبانی شدن و شروع کردن به بازخواست کردن کت توی سوشال میدیا. حتی یکی از مدل‌های معروف توی اینستاگرام به اسم جزمین، یک مدل معروف برزیلیه، در مورد اتهامات کت بسیار مفصل صحبت کرد. اومد آگاه سازی انجام داد و کت هم اونجایی که بسیار پر روی اتهامات رو رد کرد. به جاش همه این اتهامات رو انداخت روی جزمین. گفت که جزمین تلاش داره از من اخاذی کنه، خونواده های دزری و لتیشا همشون دارن دروغ میگن، دزری و لتیشا از دست خونواده هاشون به آمریکا فرار کردن، انقدر خونواده هاشون ابیوزیو بودن که اومدن به من پناه آوردن. ولی خب مردم خریدار این حرفا نبودن. از یه جایی به بعد میاد لتیشا و دزری رو مجبور میکنه که از خودتون ویدیو بذارین و توی این ویدیو همه این اتهامات رو رد کنین. این 2 نفر هم این کار رو میکنن، اما باز اون ویدیو لحن این 2 نفر کاملا مشخص بود که کاملا ساختگیه و این ویدیو با رضایت خودشون گرفته نشده. اوضاع داشت از کنترل خارج میشد. پس کت تصمیم گرفت که از تگزاس خارج شه و فرار کنه. و الان ما رسیدیم به اول پرونده. یه فلش بک بزنیم به عقب که گفتیم یک خانومی توی یک بچلر پارتی به اسم شنل در حال کار کردن بود. یک عالمه تماس باهاش گرفته میشه و یکی توی اون تماس میگه که اسمت همه جا توی اخبار پخش شده، توی رسانه ها پخش شده.
کت به سرعت خودشو میرسونه به اون بچلر پارتی. دزری رو سوار ماشین میکنه. با لتیشا بودن. کت، دزری و لتیشا در حال رانندگی داشتن از این ایالت به یک ایالت دیگه میرفتن که توسط پلیس دستگیر میشن. این سه نفر رو از هم جدا میکنن و موقع بازجویی پلیسا بلافاصله میفهمن که لتیشا و دزری قربانی هستن، کاری نیستن و هر چیزی که هست زیر سر کته. ما عقب‌تر یک پرونده دیگه‌ای هم با هم بررسی کردیم که خیلی مفصل‌تر به قاچاقچی‌های جنسی پرداختیم و من توی اون پرونده بهتون خیلی کامل توضیح دادم که این قاچاقچی‌های سکس چجوری عمل میکنن، سیستمشون چجوریه و توی اون پرونده چون مال سالهای عقب‌تر بود متاسفانه پلیس‌ها خیلی اطلاعات و آگاهی نداشتن در رابطه با نشونه‌ها و علائم افرادی که قربانی این سیستم هستن، قربانی این چرخه شدن. اما خب پرونده‌ای که ما داریم ازش صحبت می‌کنیم مال سال 2022 و 23 و جدیده و دیگه الان پلیس‌ها یاد گرفتن که نشونه افراد قربانی چیاست و خوشبختانه توی این پرونده هم پلیس‌ها فهمیدن که لتیشا و دزری قربانی ان و اونا رو باید خیلی زود به سرعت از کت جدا کنن. اما خب باز مثل پرونده قبلی دزری هم تازه توی پلیس استیشن فهمید که قربانی قاچاق جنسی شده. هیچ ایده‌ای نداشت که قاچاق جنسی یعنی چی، اصلا چه بلاهایی داره سرش میاد. روی دیوار یه سری پوستر میبینه. این پوسترها نشونه‌های قاچاق انسان رو نوشته بود. اینا رو میخونه و تازه اونجا میفهمه چه بلایی این مدت سرش اومده. به هر حال کار زیادی از دست پلیس بر نمی اومد به خاطر اینکه دزری و لتیشا ویزاشون تموم شده بود، نمیتونستن بیشتر از این اونجا بمونن. کت هم که خب مجرم بود. کت و دزری و لتیشا رو دیپورت میکنن به کشورشون برزیل. به محض اینکه کت میرسه برزیل محاکمه‌هاش آغاز میشه به خاطر قاچاق جنسی انسان و زندانی کردن قربانی‌هاش. حکم نهایی هم که توی دادگاه‌ها بهش میدن 8 سال زندان بود که به نظر من خیلی حکم کمیه. مردم معتقد بودن که زک هم باید به خاطر اینکه این همه مدت همراه با همسرش بوده برای کارهای همسرش سکوت کرده، خیلی جاها میتونسته اقدام کنه نکرده و حتی از اون پولا کلی استفاده کرده محاکمه شه. اما خب محاکمه‌ای برای زک صورت نمیگیره. آخرین خبری هم که از زک موجوده اینه که گفته بوده میخواد بیاد برزیل کت رو توی زندان ملاقات کنه ولی خب ما ندیدیمش. کت تورس به خاطر تراماهای دوران کودکی و بزرگسالی، رفتار و غلط پدر، غفلت پدر و مادر، باورهای زن ستیزانه پدرش که باعث شد کت رو به عنوان یک موجود بی ارزش ببینه، توهمهای دیداری و شنیداری که از بچگی درگیرشون بود و مصرف روانگردانها، به خاطر تمام اینا مرتکب چنین جنایاتی شد و زندگی دزری و لتیشا و خیلی های دیگر رو برای همیشه نابود کرد. دزری بعد از مدتی که حالا نجات پیدا کرده بود تصمیم گرفت تمام اتفاقاتی که براش رخ داده رو با جزئیات در قالب یک کتاب به گوش مردم برسونه. کتابی که به زبان مادریش یعنی پرتغالی نوشته شده، اسمش هم در جستجوی دزریه. دزری میگه که بعد از نوشتن این کتاب و برون ریزی افکارش روی کاغذ از لحاظ منتالی کمی آرومتر شده ولی با توجه به حجم تراماهاش دیگه نمیتونه مثل یه آدم نرمال به زندگیش ادامه بده. متاسفانه از لتیشا هیچ آپدیتی نداریم چون اون مثل دزری تجربیاتش رو پابلیک نکرد، با منابع خبری صحبت نکرد، ولی خب میشه حدس زد احتمال خیلی زیاد اون هم مثل دزری نتونسته هیچ وقت به زندگی عادی و نرمال برگرده. اما دوباره برگردیم به کت. کت در حال حاضر توی زندانه، همون زندانی که اوایل پرونده ازش صحبت کردم توی اینترو. من راجع به یه زندان وحشتناکی بهتون گفتم، یادتون هست؟ زندانی که خیلی خیلی محیطش بده، در حدی که توی 2-3 سال اخیر یک عالمه گزارش شکنجه و بدرفتاری با زندانی‌ها توسط خود زندانی‌ها و زندانبان‌ها، نگهبان‌ها ازش بیرون اومده. خود زندانی‌ها بسیار خشن هستن، تمام مدت در حال زورگویی و کتککاری هستن. مثلا یکی از اخباری که خیلی ترند شد برای سال فکر می‌کنم 2022 بود اگه اشتباه نکنم، گزارش شد که 11 تا زن رو به صورت تصادفی توی اون زندان انتخاب کردن و توسط 6 تا افسر پلیس مورد ضرب و شتم قرار گرفتن، تا حدی که تا سرحد مرگ رفتن ولی خب نمردن. از اون طرف سوای خشونت زندان مشکلاتی مثل ازدحام بیش از حد، شرایط بهداشتی نامناسب و خب خشونت هم که گفتیم اینا همه دخیله.
هیچ کس توی این زندان فضای شخصی از خودش نداره. 20 تا زندانی توی یه سلول خیلی کوچیک باید با هم زندگی کنن. فقط عده خاصی از زندانی ها که رفتارهای خوبی داشتن میتونن روزی 1.5 ساعت رو بیرون از سلول بگذرونن. 24 ساعت شبانه روز رو روی زمینهای کثیف، چسبناک، پر از حشره زندگی میکنن. خیلی هاشون حسرت استشمام هوای آزاد به دلشون مونده و الان کت هم داره توی زندان سانتو اکسپدیتو زندگی میکنه. مجبوره تا 8 سال آینده اونجا باشه، لابلای یک عالم مجرم خطرناک، افرادی که مثلا دیگه خوبشون قاچاقچی مواد مخدر و اینا بودن، ولی باز قاچاقچی های میدونید خیلی کله گنده، یه مش قاتل، دزد، آدم هایی که اصلا خیلی میزان خشونتشون بالاه. از اون طرف محیط خیلی افتضاح، زنی که همه توی اینستاگرام به فالوورهای زیادش میشناختنش، به زندگی‌های لاکچری میشناختنش، به عکس‌های خیلی مثلا حالا هات و جذاب و سکسی میشناختنش، الان داره توی یکی از بدترین زندان‌های برزیل زندگی میکنه. پرونده کت تورس به اتمام رسید. پرونده واقعا ناراحت کننده بود برای من و یک ریمایندر خوبی بود واسه این که بفهمیم، یادمون بیاد همیشه چیزهایی که ما توی فضای مجازی میبینیم واقعی نیست و نباید به هر چیزی اعتماد کنیم. میدونید اگر دزری از همون ابتدا اون قاب زیبایی که از زندگی کت رو داشت میدید باور نمیکرد، شاید اصلا اونقدر این آدم رو مورد اعتماد نمیدونست که بخواد بره نزدیکش، باهاش کورس برداره. و خب شما وقتی اجازه بدید یک نفر وارد زندگیتون شه، هی رفته رفته ریشه میدونه تو زندگیتون دیگه. و چرا دزری به این آدم اعتماد کرده بود؟ به خاطر همون عکس‌های آنچنانی که از خودش توی فضای مجازی پخش کرده. من بارها تو پرونده‌های جنایی اینو گفتم، پرونده‌هایی که حالا افراد جنایتکار مثلا توی یوتیوب توی اینستاگرام فعال بودن و یک قابی از زندگی قشنگشون رو گذاشتن، من همیشه تلاش میکنم اینو ریمایند کنم. الان هم باز توی این پرونده میگم اون چیزی که توی فضای مجازی میبینید رو باور نکنید. یعنی به همین راحتی که کت همه چیز رو داشت دروغ نشون میداد، بقیه بلاگرها و اینفلوئنسرها میتونن دروغ نشون بدن. تمام فالوورهای کت اینطوری بودن که این آدم واقعا 24 تو سفره، این آدم واقعا تمام این کیف و کفشا مال خودشه، تمام این لباسا مال خودشه. ولی کت مثلا چیکار میکرد؟ میرفت تو هتل ها عکس میگرفت و بعد میومد بیرون. یا حالا 1000 تا راه دیگه. میدونید میخوام بگم اون کسی که میخواد شو آف کنه راهش رو پیدا میکنه و بیننده مخاطب باید عاقل باشه، باید آگاه باشه. حتما برای من کامنت بذارید، نظرتون رو بنویسید. دوست دارم که ببینم شما راجع به این کیس چه نظری داشتید. من همه کامنتاتون رو میخونم. اگر که هنوز به جمع ما اضافه نشدید، پرونده های جنایی رو دوست دارید، خیلی خوشحال میشم که سابسکرایب کنید، زنگوله کنارش رو هم بزنید که وقتی من ویدیو میذارم جدید مطلع شید. پرونده امروز خوشبختانه قتل داخلش نداشت، اما آسیب هایی که به قربانی ها وارد شده واقعا به نظرم هم برابر بوده با قتل. یعنی حالا اون کسی که از دنیا میره دیگه فیزیکش توی این دنیا نیست و قربانی های پرونده امروز روانشون دیگه توی این دنیا نیست. مرسی تا اینجا من همراه بودید. من خیلی گشنمه، نمیدونم قیافم مشخصه یا نه فکر نکنم معلوم باشه. نهار پاستا دارم و الان تمام فکرم فقط توی اون پاستا، باورتون نمیشه. برای همین دیگه باید ویدیو رو تموم کنم. دوست داشتم بیشتر باهاتون گپ بزنم، صحبت کنم، ولی شکم اجازه نمیده، ببخشید. از خودتون مراقبت کنید. به زودی با یه پرونده جنایی دیگه میام سراغتون. فعلا